ملت ایران نشان داده است ملت مقاومی است. همه اینو در تحلیل‌های خودشون میگن دشمنان ما. Well, we have used our authorities against Iran, as have our European allies. What's the greatest threat right now that Israel faces? Iran. میگن با ملت ایران نمیشه مواجهه و مقابله کرد. ملت مقاومی است، ایستادگی میکنه، در مقابل دشمن تسلیم نمیشه. این عزت است. این عزت رو مقایسه میکنن با دوران ذلتی که بر این ملت، بر این کشور اونا در معلوم این مایه شادمانی و سرور جوان هاست. میان توی میدان 22 بهمنی 22 بهمن یک نعمت الهی است، یک فرصت الهی است برای اینکه ملت خودش رو نشان بده، اراده خودش رو با صدای بلند فریاد بزنه. اون چرا که در دل آحاد این ملت هست، در شعارهاشون در روز 22 بهمن در همه جای کشور وجود داره. ما دنبال پیشرفتیم، دنبال اسلامیم، دنبال نظام اسلامی برخواسته از مردمیم که میتوانه مشکلات مردم رو حل کنه. این شعار 22 بهمن هر سال است و ملت هم ایستاده است محکم.